که رفته هیچی نگفتی، حرفی نزدی. چون از وقتی رفته دیگه حرفی پیش نیومد. داشت دروغ میگفت. پس سزای گناهش رو میبینه. آها، ولی اینکه نشد جوابی که تو دوست داری رو نمیدم. فقط اینو بگم که اگه داره دروغ میگه گناهش از خیانت بیشتره. 2 نفر تو عشق گناهکارن. یکی اونی که خیانت میکنه، یکی هم اونی که برای خیانتکار گریه میکنه. بهوش اومده؟ یه کاری برام میکنی؟ بگو. خیلی مراقبش باش. اگرم مشکلی تو صورت حساب بود خبرم کن. خیلی خوب. ممنون. روحان الو، من دانیاله. الان پشت درین؟ نه تو ماشینه، دارم میرم خونه. آها. میخواستم بهتون بگم روحام امروز مدرسه نمیاد. چند روزی غیبتشو موجه رد کنه. خب چند روز؟ معلوم نیست. الان فعلا یه روز. اگه بیشتر نیاز شد بهتون خبر میدم. نیاز شد یعنی مشکلی پیش اومده؟ آره خب مادرش بیمارستان، میخواد پیشش بمونه. ممکنه بیشتر از یه رسول بکشه. باشه من بابات اومدی؟ نه با راننده اومدم. بابات نیومده؟ کجاست؟ اون برگشت خونه. اومد منو ببینه؟ نه. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.